سال 1920 توی نیویورک یه آقای مستی میره داخل شهر به دنبال پیدا کردن چند تا متقاضی تا بیان و کمکش کارای توی قایقش رو انجام بدن. 2 تا متقاضی پیدا میشن و همراهش میرن به قایق. قبل از اینکه کار رو شروع کنن این آقا میگه بیاید بشینید یه مشروبی با هم بخوریم، بعد از مشروب حالا مشغول انجام کارها میشیم. اون 2 نفرم قبول میکنن، میشینن به مشروب خوردن و خیلی مست میشن، حسابی مست میکنن. میگن یه چرتی میزنیم، بعدش بیدار شدیم شروع میکنیم کارا رو انجام دادن. ولی مالک قایق نقشه دیگه‌ای توی سرش داشت. وقتی این 2 نفر خواب بودن آروم میره بالای سرشون، تفنگشو بر میداره و به سر هر 2 شلیک میکنه. 2 تا سنگ بزرگ میاره، با طناب میبنده به جسدشون و پرتشون میکنه توی آب، تو همون رودخونه پرعمقی که قایق روش وایساده بود. هیچ کس خبر نداشت در اون رودخونه کلی جسد دیگه با سنگ رفتن به اعماق آب. وقتتون بخیر. به یه ویدیوی جنایی دیگه خوش اومدین. اگر بار اول دارید چهره من رو میبینید و به داستانهای جنایی علاقه دارید، دعوتتون میکنم که سابسکرایب کنید و حتما به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید. اگر از دوستان و رفقای قدیمی هستید حتما یادتون باشه که ویدیو رو همین الان لایک کنید. ما بین ویدیو، در انتهای ویدیو، هر جا که هر صحبت، هر کامنت، هر نظری داشتید برای من بنویسید. من عاشق کامنتاتونم. و اگر هنوز زنگوله رو نزدید حتما بزنید تا وقتی ویدیو آپلود میکنم داغ داغ مطلع شید بیایید ببینید. قبل از ادامه پرونده 2 تا نکته رو در نظر بگیرید. یک این که محتوای این کانال برای دوستان زیر 16 سال و دوستانی که روحیه حساسی دارن مناسب نیست. نکته بعدی، تمام محتوایی که من امروز در اختیار شما قرار میدم قبلا در اینترنت پخش شده و شما با میل و علاقه شخصی خودتون دارید این ویدیو رو تماشا میکنید. میخوام ببرمتون به سال 1891 تا با یه خانواده آشنا شیم. خانواده پنزرام یک فرزندی به دنیا میارن، اسمشو میذارن چارلز کارل. فامیلیش هم که خب پنزرام بود که من با همون اسم کوچیکش کارل میخوام صداش کنم، چون همه هم بیشتر با همون اسم صداش میکردن. این خانواده از مهاجران سخت‌کوش آلمانی بودن که حالا مهاجرت کرده بودن به آمریکا و تونسته بودن خیلی سخت به سختی یک مزرعه متروکه‌ای رو بخرن برای خودشون. این مزرعه به معنای واقعی متروکه بود، خیلی هم مساحت بزرگی نداشت، اما بهتر از هیچی بود. مثل بسیاری از مهاجرهای اون دوران این خانواده هم زندگی خیلی سخت و فقیرانه‌ای داشتن. کارل بزرگترین فرزند خانواده بود، 5 تا برادر داشت و 1 خواهر. تمام خواهر برادراش عاشق کشاورزی بودن، از همون سنین پایین کار کشاورزی رو انجام میدادن، مشارکت میکردن توی امور مزرعه. اما کارل اینطور نبود. کارل متنفر بود از کشاورزی، حاضر بود هر کاری انجام بده بجز کشاورزی. وقتی که کارل فقط 7 سالش بود پدر و مادرش از هم جدا میشن. انقدر زندگیشون زندگی سختی بود، انقدر مشکلات زیاد بود که میبینن نمیتونن با هم زندگی کنن. اما این جداییشون اونجوری که الان شما تو ذهنتون میاد نبود که حالا رفتن یه جا و به صورت رسمی از هم طلاق گرفتن. انقدر وضعیت مالیشون افتضاح بود، خراب بود که حتی از پس ساده ترین هزینه های پروسه طلاق هم بر نمی اومدن. واسه همین پدرش یه روزی از خواب پا میشه، لوازمش رو جمع میکنه و کل خانواده رو ترک میکنه و میره. هرگز هم بر نمیگرده. روش جداییشون اینجوری بود. بعد از اینکه پدرشون کامل ترکشون میکنه شرایط براشون سخت‌تر هم میشه. حالا
یه نیروی انسانی کم شده بود و خب به هر حال از نظر روانی هم خیلی تحت تاثیر این اتفاق قرار گرفته بودن. مجبور بودن که تمام کارا رو خودشون انجام بدن، هر روز به امید این که حالا بابا رفته بابا برمیگرده، اما در واقع این پدر هرگز بر نمیگرده به این خانواده. اما با وجود تمام سختی ها، یعنی لایف استایلشون اینطوری بود که واقعا به جز حالا تایم غذاها ما بقیه ساعت روز رو داشتن کار میکردن. بچه ها خیلی گله‌ای هم نمی‌کردن، عادت کرده بودن به این روند، به جز کارل اصلا راضی نبود از اینکه بخواد کارهای مزرعه رو انجام بده یا فکر این که تا آخر عمر بخواد مزرعه دار باشه واقعا دیوونش میکرد. با وجود اینکه کارل فرزند بزرگ خانواده بود، اما مدام از بقیه برادراش کتک میخورد، خیلی بهش زور میگفتن. یه مقدار بیاییم جلوتر برسیم به زمانی که کارل 19 سال است. توی سن 19 سالگی یه روز میره یواشکی خونه یکی از همسایه ها و وقتی خونه نبودن شروع میکنه ازشون دزدی کردن. چیزهای خیلی با ارزشی هم نمیدزده، بیشتر سیب و نون و غذا و یک اسلحه، این چیزا رو میدزده. یعنی ببینید انقدر اینا توی فقر بودن که وقتی رفته بود دزدی دنبال حالا سکه و اشیای قیمتی نمیگشت، رفته بود بیشتر داشت غذا میدزدید. به هر حال مقامات پلیس ها میفهمن که این دزدی کار کارل بوده، چند نفر میبینن، شاهد وجود داشته و به سرعت دستگیرش میکنن. اما چون سنش خیلی کم بود نمیتونن بفرستنش زندان، میفرستنش یه مدرسه ای. این مدرسه هم دقیقاً مثل زندان بود، با این تفاوت که حالا داخلش اون درس هایی که باید در طول مدرسه میرفتن یاد میگرفتن تو این زندان هم یاد میدادن، اما نه دقیقاً همون درس ها، بیشتر شامل درس های دینی بود. به اصطلاح بهش میگفتن مدرسه آموزشی یا مدرسه اصلاحات. این مدرسه توی قسمت جنوبی رودخونه میسیسیپی بود و تقریباً 300 تا پسر داخل این مدرسه وجود داشت. همشون بین 10 تا 20 سال بودن. فضاش اونقدر بزرگ نبود که واقعا هر 300 تا پسر داخلش جای راحتی داشته باشن، زندگی خوبی داشته باشن، ولی خب به هر حال هر چقدر که تعداد نگهبانها داخل مدرسه زیاد بود، یعنی همینجوری را به را یه نگهبانی گذاشته بودن، اما نظارت از بیرون، نظارت حالا جاهای دولتی روی این مدرسه بسیار کم بود. کسی اصلا نمیومد خیلی وضعیت این مدرسه رو بررسی کنه، خیلی سر بزنه. درست حالا یه حالت زندان مانند یک مدرسه آموزشی برای کودکان و نوجوانانی که یک خلافی کردن تا برن و اصلاح شن، ولی خب همیشه باید به چنین مراکزی هم نظارت باشه دیگه. هیچ نظارتی نبود و این باعث می شد که افراد ارشد توی اون مدرسه، معلم ها و همینطور نگهبان ها هر کاری که دلشون میخواد بکنن، هر خشونتی که دوست دارن به خرج بدن، بدون اینکه استرس داشته باشن خب ما حالا باید به بالا دستیمون جوابی پس بدیم یا کار ما اشتباهه، یه روز میان دهنمون رو سرویس میکنن. توی 11 اکتبر سال 1903 بود که کارل میره داخل این مدرسه به ناچار به خاطر دزدی که انجام داده بود و تو همون ورود اولیش توی لیست می نویسن که این آدم اصلاح ناپذیره. یعنی شما حال بذارید یه هفته بگذره، یه هفته اونجا بمونه بعد. و به خاطر دعوا و دزدی و یه سری چیزای دیگه که اصلا انجام نداده بود، اینا رو همه رو توی پروندهش ثبت میکنن. حالا فقط دزدی درست بود، اونم باز دارم میگم نه دزدی حالا اشیای خیلی، بیشتر غذا دزدیده بود، حالا یه اسلحه‌ای هم دزدیده بود که از اون اسلحه هم استفاده نکرده بود. خیلی هم توی پروندهش اشاره کردم به جدا شدن والدینش، یعنی با یه حالت تحقیرآمیزی که این خانواده درست حسابی نداره، اصلا معلوم نیست باباشون کیه، باباشون کجاست و از اینجور حرفا. از همون ابتدا هم که رسید داخل این مدرسه حالا یا مؤسسه، کامل برهنش کردن، تمام بدنش رو بازرسی کردن. کارل خیلی ترسیده بود و شروع کردن ازش راجع به مسائل جنسی سوال پرسیدن. خب این بخش هم به نظرم خیلی بخش دارکیه. شما دارید با یک پسر
9-10 ساله صحبت میکنید که شاید عموماً اصلا درکی از خیلی مسائل جنسی نداشته باشه. سوالهایی ازش میپرسیدن که مثلا تا حالا سکس داشتی، میدونی سکس چیه، تا حالا سکس کردی، تا حالا خود ارضایی کردی، اینجور سوال پیچا. همونطوری که چند دقیقه پیش اشاره کردم، تمام درس هایی که یاد میگرفتن شامل درس های مسیحیت بود، ولی ابعاد خیلی دارکی از مسیحیت. مثلا حالا اون قسمت هایش که اگر کار خوب انجام میدید یه جایزه‌ای میگیرید و اینجوری میشه اونجوری میشه رو گذاشته بودن کنار، خیلی مانور نمیدادن. اما خیلی این درس ها شامل ترسوندن بچه ها از خدا و روز قیامت و نمیدونم جهنم و این چیزا بود. اگر که هر کدوم از بچه ها درس ها رو خوب گوش نمیدادن یا یاد نمی گرفتن یا علاقه ای نداشتن یا حتی توی تمریناتی که داشتن انجام میدادن ممکن بود که غلطی داشته باشن، مثلا یه تمرین ریاضی بهشون میدادن غلط نوشته بود، بلا استثنا شدیداً تنبیه می شدن توسط خود معلما، توسط نگهبانایی که اونجا بودن. خب کارل هم به خاطر شرایط خانواده‌ای که داشت، وضعیت مالیشون خوب نبود، اصلا نتونسته بود هرگز درست حسابی به مدرسه بره. این یعنی اینکه آلردی توی سن 9-10 سالگی سواد خیلی زیادی نداشت. پس خیلی هم توی درسهاش در این لوکیشن، در این آموزشگاه حالا یا مرکز اصلاحات، نمیدونم باید بهش چی گفت، خیلی به مشکل میخورد. خیلی چیزا رو نمیفهمید، خیلی چیزا رو غلط مینوشت، تکالیفش رو اشتباه حل میکرد و همینطور خیلی هم اصلا علاقه نداشت که این درس ها رو بخونه. به این معنا بود که کارل نسبت به بقیه بچه ها بیشتر از همه تنبیه میشد. یعنی اصلا یه جوری شده بود دیگه، میگن طرف گاو پیشونی سفیده، همه دنبال این بودن که تمام معلما یا نگهبانا. خب کارل قطعاً از هر 10 بار 9 بار یا تکالیفش رو انجام نداده یا غلط انجام داده، ما باید روش زوم کنیم، چکش کنیم. خب طبیعتاً با این سیستم آموزشی سمی، با این مدل اصلاحات که تو سرشون بخوره، اینا که چه نوع اصلاحاتیه من نمیدونم، کارل متنفر میشه از درس خوندن، یعنی همون یه ذره علاقه‌ای هم که توش وجود داشت کامل از بین میره. اما بیشتر از تنفرش به درس خوندن، تنفر به دین و مذهب، به خصوص مذهب مسیحیت پیدا میکنه. بیزار شده بود، حالش به هم میخورد از انجیل، از تمام آیه هایی که باید حفظ میکردن، تمام ساعت هایی که باید یه سری چیزا رو حفظ میکرد و حالا مثلا تحویل معلم میداد. از این شکنجه ها بیشتر میخوام براتون توضیح بدم. شکنجه ها و تنبیه های داخل این آموزشگاه فقط در حد همین حالا 4 تا کتک زدن و درکونی و اینا نبودش. یه اتاقی وجود داشت توی این آموزشگاه یا حالا زندان به اسم پینتینگ روم، اتاق نقاشی. خب طبیعتاً اولین چیزی که الان توی ذهنتون میاد یک اتاقیه که یه سری کنوس داخلش گذاشتن با پایه، با رنگ و اینا، و بچه ها میرن، یا یه سری میز با کاغذ، بچه ها میرن توش اوقات فراغت رو نقاشی میکشن. نه، اصلا همچین اتاقی نبود. این اتاق هیچ ارتباطی با هنر نقاشی نداشت. این یک اتاق کوچیک و ساده بود بدون هیچ وسیله‌ای. بچه هایی که کار خیلی بدی کردن یا اصلا حالا به هر دلیلی یک نگهبانی، یک مربی، یک معلمی تشخیص داده که این بچه ها باید تنبیه شدید شن، می بردن توی این اتاق، انقدر اینا رو می زدن که یا بدنشون به خون بیفته یا حالا کبودی قشنگ دیده شه و به اصطلاح میگفتن بدنتون رو داریم نقاشی میکنیم با حالت تمسخر. برای همین این اتاق به پینتینگ روم یا اتاق نقاشی شهرت داشت. بیشتر مجازات هایی که کارل دریافت میکرد به خاطر تخلفات خیلی خیلی کوچیک بود. گفتم بهتون مثلا یه تمرین درسیشو اشتباه مینوشت، 2 دقیقه یه جا دیر میرفت، تختشو مرتب نکرده بود، مستقیم تو چشای یه کسی نگاه کرده بود. یعنی اصلا چیزایی که نه تنها نباید بابت شما یک شخص رو دعوا کنی، بلکه اصلا ناراحتی نداره، اشکالی نداره.
هر بار هم توسط یکی از کارکنای اونجا با تخته‌های چوبی، بند چرمی ضخیم و یا حتی مشت و لگدهایی که با دست و پا می‌زدن بهش یا شلاق مورد کتک و تعرض و شکنجه قرار می‌گرفت. هر بار عصبانیتش بیشتر و بیشتر می‌شد. هر مجازاتی که بهش میدادن برنامه‌های قوی تری توی ذهنش میریخت تا یه روزگاری بتونه انتقام بگیره از کل این مؤسسه. یه بار وقتی که به یه دلیلی تنبیهش میکنن، میگن باید بری توی پینتینگ روم و کلی کتک میخوره، از قبل یه چیزی درست کرده بود، یه دستگاه، یه چیز خیلی ساده‌ای که باعث آتش سوزی میشه و اتفاقاً قبل از خروجش از اون پینتینگ روم آتش را میندازه توی اون اتاق. آتش به سرعت کل ساختمون رو میگیره، همینطوری شعله‌هاش از این اتاق به اون اتاق میرفت و در اثر این آتش سوزی خیلی جاها خراب شد، خیلی ها آسیب دیدن و حتی چندین نفر مردن، در حالی که شعله‌های آتش همینجوری از همه جا داشت بالا میرفت. کارل رفته بود تو رخت خوابش، دراز کشیده بود و خیلی خوشحال و پیروزمندانه میخندید. ما الان رسیدیم به اواخر سال 1905، سالی که قرار کارل تا چند روز دیگه با هیئت منصفه جلسه‌ای داشته باشه و ببینن که آیا این کودک اصلاح شده، تغییری توش به وجود اومده یا نه. در اثر این چندین ماه بسیار سخت، در واقع میشه گفت چند ساله بسیار سختی که کارل اونجا گذروند، یه چیزی رو هم یاد گرفته بود که حالا چطوری دروغ بگه، چطوری فیلم بازی کنه و حقیقت رو نگه. اون چیزی رو که مخاطبش دوست داره بشنوه بهش تحویل بده. پس میتونه خیلی راحت هم هیئت منصفه رو یه جوری گول بزنه. بعد از چندین ساعت صحبت و بررسی پرونده کارل به این نتیجه میرسن که این پسر کاملا اصلاح شده و حالا میتونه آزاده که به جامعه برگرده. اما خب این رو هم بگم که آزادی مشروط گرفته بود دیگه، یعنی اگر باز تخلفی میکرد حکم‌های بدتری میگرفت. طبق گفته خود کارل، اینا رو نقل قول از کارل، میگه من اصلاح شده بودم، دین مسیحیت به من یاد داده بود، من رو اصلاح کرده بود، یاد داده بود که چطوری با دروغ گفتن، با ریاکاری، با وحشیگری و ظلم و ستم به افراد دیگه راه درست رو واسه خودم پیدا کنم. مهم نیست که دارم دروغ میگم، مهم اینه که باید این حرف رو بزنم. من نفرت، سوزوندن، در واقع آتش سوزی و کشتن رو از دین مسیحیت و اون مؤسسه یاد گرفتم. توی یک روز زمستونی خیلی سرد کارل رو آزاد میکنن، مادرش رو صدا میکنن که بیاد کارل رو ببره خونه و واقعا کارل تغییر هم کرده بود، اما نه تغییرات خوب. خیلی منزوی تر شده بود، خیلی عصبی تر شده بود و خیلی هم بی‌حوصله. اما مادرش خیلی هم متوجه این تغییرهای رفتار توی کارل نشده بود. هم مسائل مهمتری داشت که بهشون بپردازه، مثل موضوع سلامتی خودش، همین که اینقدر این خانواده همش درگیر دست و پنجه نرم کردن با موضوعات، مسائل، مشکلات مالی بودن که جا واسه این تو دلشون نداشتن که حالا به تربیت بچه هامون بخوایم برسیم. در رابطه با سلامتی مادرش اینو بهتون بگم که وضعیت سلامت مادرش به خطر افتاده بود. یه مریضی گرفته بود، مشخص نبود، یعنی علم پزشکی اون موقع نتونسته بود تشخیص بده که چه مشکلی داره، چه سلامتش به چه مشکلی خورده و خب حالا این وسط این هم بچه داشت، باید کار کشاورزی هم انجام میدادن بتونن درآمدی در بیارن. از اون طرف پیش خودش هم میگفت خب اینا دیگه همه بزرگ شدن دیگه، بالاخره همشون 11 12 10 ساله توی این سن و سالا رسیدن تا حدی دیگه، نیازی به مراقبت من ندارن. تا اینجا تنها چیزی که کارل تا دوران کودکیش یاد گرفته بود و دیده بود ظلم و ستم و شکنجه و خشونت بود. جز اینا چیز دیگه‌ای تو زندگیش از کسی ندیده بود یا تجربه خوبی نداشت. دردهای جسمی و عاطفی که هیچ کودکی نباید به خصوص توی اون سن
اینها رو تجربه کنه. 1 سال بعد کارل تصمیم میگیره خونه رو برای همیشه ترک کنه، بلکه این وضعیت تیره و تار خودش رو بتونه تغییر بده و وارد دنیای جدیدی بشه. شاید دنیای بیرون دنیای بهتری باشه. ساعت 2 ظهر سوار این قطار باریا میشه و مزرعه خونوادگیش رو برای همیشه ترک میکنه و هرگز بر نمیگرده. حالا واسه خودش یه گوشه قطار نشسته بود، بدون هیچ هدفی که کجا میخواد بره، بدون هیچ تصمیمی برای آیندهش. با چند تا آدم آشنا میشه، با چند تا هوبو. نمیدونم اصطلاح هوبو به گوشتون خورده یا نه. اگر که بخوام معادل فارسیش رو بهتون بگم، مثلا میشه دوره‌گردهای مسافر، یه همچین چیزی. من این معادل رو خودم براش گذاشتم. توی این کارتونا دیدین یه سری شخصیت ها وجود داشت، ریش داشتن، لباسشون یکم پاره پوره بود، یک چوبه انداخته بودن رو شونشون، از این چوبه یه خورجین آویزون بود. اینا هوبوان. نمیدونم، حالا احتمالاً بچهای دهه 60 این کارتونا رو دیدن. به اینا میگفتن هوبو. حالا این اصلا کیان؟ افرادی هستن که نمیشه گفت گداان، ولی خب در واقع وضعیت مالی اصلا خوبی هم ندارن. میگم حالت دوره‌گرد میمونن که راه میافتن توی ایالت‌ها، شهرهای مختلف دنبال کار گشتن. معمولاً هم سراغ کارها مشاغلی مثلا کارگری میرن، یعنی بیشتر از اون تالنت یا حالا علم چیزی ندارن بخوان نشون بدن. معمولا این کارگرای مهاجر هیچ خونه یا خودشون ندارن. همونطوری که بهتون گفتم میرن وارد یک شهری میشن، دنبال یه شغلی میگردن، حالا اون شغل رو انجام میدن، پولی بابتش دریافت میکنن و میرن حالا به شهر بعدی. خیلی وقتها دیده شده که این هوبوها پیش پرداخت میگیرن بابت یه کاری، میگرفتن، البته بگم بهتره، نمیدونم هنوزم هوبو وجود داره واقعا یا نه. پیش پرداخت میگرفتن بابت یه کاری و کار رو انجام نمیدادن، شهر رو ترک میکردن. واسه همین آدم‌ها یه ذره به هوبوها اطمینان کمتری داشتن برای اینکه بخوان کار رو بهشون بدن، یا اگر که کاری بهشون میدن پیش پرداخت براشون انجام بدن. کارل با 2-3 تا هوبو آشنا میشه توی قطار و اینا بهش میگن که خانوادت کجان؟ میگه که من تنها دارم سفر میکنم. خب اینا خوشحال میشن، بهش میگن چرا انقدر وضعیت درب و داغونه، چرا انقدر لباسات پاره است، معلومه که گشنه هم هستی، بیا توی کابین ما هم لباس داریم، بهت لباس میدیم، بتونی یه چیز درست حسابی تنت کنی، هم بهت غذا میدیم، بعدم میتونی واسه خودت بخوابی توی اون کابین. کارل با خوشحالی قبول میکنه، میگه که آخ جون چقدر خوب شد که من اون زندگی رو توی مزرعه گذاشتم کنار و حالا وارد دنیای جدید شدم. نگاه کن آدمای خوب هم وجود دارن. میره داخل کابین اینا، اما خبر نداشت که این هوبوها نقشه های دیگه‌ای توی سرشون دارن. در واقع نه لباسی به کارل دادن، نه غذایی و نه جای خوابی. هر 3 نفر این هوبوها به کارل نوبتی تجاوز کردن. حالا کارلی که یک عالمه خشم و عصبانیت از قبل تو ذهنش داشت به خاطر اون آموزشگاه کوفتی و فقری که توی زندگیش میدید و ترک پدرشون و اینا، این تجاوز هم بهش اضافه شده بود. در واقع توی اون مؤسسه آموزشگاه درسته که خیلی کتکش زده بودن و شکنجه های مختلفی انجام میدادن، اما هرگز ریپ صورت نگرفته بود و این اولین تجربه تجاوز و تجربه تلخ تجاوز برای کارل بود. به گفته خودش میگه بعد از اون اتفاق، بعد از اون تجاوز، من تبدیل شدم به پسری غمگین‌تر، عصبانی‌تر، تنهاتر، اما عاقل‌تر. حالا عاقل از نظر خودش دیگه، ما عموماً به همچین رفتاری نمیگیم عاقلانه. عاقل از این نظر که یاد گرفتم از این به بعد هر جا میرم فقط و فقط همه جا رو خراب کنم، ویران کنم، آتیش بزنم و تا اونجا که میتونم هر چیزی دم دستم میرسه غارت کنم. آدمیزاد و دنیا کثافته
و اگر که من این کارها رو نکنم اونا میان با من این کار رو میکنن. حکایت اون جمله معروف بکش تا کشته نشی، بخور تا خورده نشی، همچین چیزایی بود. آره، تفکر کارلم همچین تفکری بود در رابطه با دنیا، یه همچین دیدی پیدا کرده بود. این کار رو هم انجام میده، شروع میکنه هر جایی که میرفت یا آتش سوزی را مینداخت، یه چیزی از یکی کش میرفت. خب حالا هنوز اونقدر از نظر سنی و جثه‌ای بزرگ نشده بود که بتونه خشونت خیلی زیادی به خرج بده، اما کرماشو میریخت یه جوری. در اثر همین دزدی‌ها دوباره دستگیرش میکنن تو همون سن پایین و میندازنش از همون مدرسه های اصلاحات، ولی خب یک مدرسه دیگه، نه همون آموزشگاه اصلاحی قبلی. حالا اما وقتی رسیده بود به این مدرسه اصلاحات، مثل سری قبل نبود، الان 14 سالش بود حدوداً و نزدیک 180 پوند وزنش بود. قد و هیکلش قشنگ رشد کرده بود و همین باعث شده بود که بقیه بچه‌هایی که اونجا هستن، حالا چه اگر از نظر سنی از کارل کوچکترن چه از نظر جثه‌ای، خیلی از کارل خوششون بیاد یه حساب ویژه‌ای روش باز کنن و خیلی برن دور و برش، حالتی که مثلا کارل ازشون مراقبت کنه. خب متاسفانه این قد و هیکل بزرگ نه تنها توجه بچه ها رو جلب کرد، بلکه توجه نگهبان ها رو هم جلب کرد، اما نه جلب نظر خوب. بعدشون اومده بود از اینکه یه نوجوانی اومده هنوز نرسیده توجه بقیه انقدر بهش زیاده، بی دلیل، بدون هیچ واقعا دلیلی. کارل رو میگیرن، شروع میکنن کتک زدن، شکنجه کردن و مینداختن توی سری اتاقهایی که تنها باشه، دقیقا مثل همون سلولهای انفرادی توی زندانها. کارل میدونست کاملا الکی کتک خورده، کاملا الکی زندانی شده بی هیچ دلیلی و میدونست سیستم اونجا چجوریه. آلردی یه بار توی یکی از این جاها زندگی کرده بود. تنها چیزی که تو فکرش این بود این که من باید هرچی زودتر از این زندان خارج شم. من نمیتونم تا چند سال اینجا بمونم. اتفاقاً سال 1907 هم میتونه با یکی از زندانی‌های دیگه به نام جیمی نقشه بریزن و از این مدرسه کوفتی اصلاحگری فرار کنن. نقشه میریزن، خیلی هم نقشهشون خوب میگیره، با هم جور شده بودن، فرار میکنن به شهر مجاور. میرن اونجا، اولین دزدی که انجام میدن چند تا اسلحه میدزدن. حدود 1 ماه کارل و جیمی صبح تا شب، شب تا صبح با هم بودن. سوار قطار میشدن قاچاقی، میرفتن شهرهای مختلف، به هر جا که میرسیدن تا اونجا که میتونستن دزدی میکردن و بعد یه آتیش اونجا را مینداختن و میرفتن سراغ حالا لوکیشن بعدی، هدف بعدی. اما این وسط کارل خیلی اصرار داشت و به جیمی مدام میگفت بیا بریم کلیساها رو غارت کنیم، کلیساها رو آتیش بزنیم. جیمی یه ذره مخالف بود، میگه بابا این همه خونه خوب وجود داره یا مغازه های خوب وجود داره، تو داخلشون پر پوله، حالا چرا کلیسا پولی نداره اونقدر. اما کارل دلیل اینکه کلیسا رو انتخاب کرده بود نفرتش از کلیساها بود. یعنی واقعا زیاد اون دزدی کردن، اون بحث مالیش براش اهمیت نداشت، اون آسیب زدن، اون دمیج کردن، آتیش سوزی رو انداختن توی کلیسا براش خیلی مهم بود. بالاخره توی یه دونه از همین غارت‌هایی که داشتن انجام میدادن از کلیساها، به یه کلیسایی میخورن، چند تا تفنگ توش پیدا میکنن و چند صد دلار پول. خب برای اون زمان این پول خیلی زیادی بود، چیز خیلی خوبی میتونن به جیب بزنن. اما بعد از اون اتفاق، بعد از اون دزدی، در واقع راهشون از هم جدا میشه. جیمی بهش میگه ببین من این تالنت هم داره حروم میشه و من ذره موافق این نیستم که فقط بریم سراغ کلیساها. من این هنر دزدی که دارم و میتونم جاهای خیلی بهتری پیاده کنم. خیلی دوستانه معمولی از هم جدا میشن، قرار میشه که کارل راه خودشو بره، جیمی هم راه خودشو. کارل میره به سمت هلنا مونتانا، جایی که قرار داستان زندگیش چرخش‌های دیگه‌ای داشته باشه.
یه شب کارل توی یه باری یک میخونه نشسته بود، داشت برای خودش مشروب میخورد. خیلی هم مشروب خور بود، یعنی این آدم همش یا مست بود یا در حال مست کردن بود یا اینکه به خاطر مستی زیاد دیگه یه جا خوابیده بود. توی این بار نشسته بود، سخنرانی های یه سربازی رو میشنوه و یهو جوگیر میشه. کلش داغ بود دیگه، مست کرده بود. جوگیر میشه که خب چه خوب، اصلا من چرا به آرمی ملحق نمیشم، برم جوین شم به آرمی. و سنشو دروغ میگه به این سربازه، چند سال بیشتر میگه و ازش تقاضا میکنه که منو ببر بیام توی ارتش. میره توسط اون سرباز معرفیش میکنن به عنوان یک نیروی جدید و قبولش هم میکنن. کشکی بود دیگه، مدرک اینا نمیخواستن که حالا شما الان یه دونه شیر میخوای بخری باید 300 تا مدرک نشون بدی. ولی به هر حال خیلی راحت میره جوین میشه به آرمی بدون هی داشتنش حالا کارت شناسایی یا هر چی. ولی قرار نبود شرایط آرمی یا حالا همون ارتش برای شرایط خوبی باشه. کارل اصلا نظم و ترتیب یاد نگرفته بود، اصلا نمیتونست توی چنین محیط‌هایی واقعا خودش رو وفق بده. از طرف دیگه گفتم بهتون اعتیاد شدید به الکل داشت. الکل خبری نبود توی ارتش و خب اینم یک بحران دیگه ای بود. از اون طرف تمام مدت توی این چند سال اخیر فقط چه کاری انجام داده بود؟ دزدی. این دزدی براش یه حالت اعتیادی شده بود. تمام اینها رو که کنار هم بذاریم، نتیجه این میشه که قرار گندهای بزرگی توی آرمی به وجود بیاره. چندین و چند بار دزدی میکنه هی از جاهای مختلف و بابت این دزدی ها هی دستگیرش میکنن، هی توبیخش میکنن، هی مثلا بهش جریمه میدن یا چند روز میندازنش هی زندان. میمد بیرون باز دوباره اون الگو رو تکرار میکرد. اما خب قرار نیست کارل هی بره دزدی کوچیک بکنه توی ارتش. حالا کسایی هم که موافقش هستن بگن اوکی باشه اشکال نداره، یه ذره جریمه‌اش کنن و باز همون روند هی تکرار شه. یه بار توی یکی از این دزدیاش اقلامی که میدزده ارزششون $88 بود که خب بازم پول زیادی بود برای اون زمان. و دیگه میگن این بار دیگه آره گند زدی و نمیتونی همینجوری از زیر گندت فرار کنی. براش دادگاه‌های نظامی تشکیل میدن و قرار میشه که یه جریمه حکم سفت و سختی در واقع داشته باشه. توی 20 اپریل دادگاه‌ها شروع میشه. 9 تا افسر ارشد اونجا حضور داشتن و چند تا سرباز دیگه که اومده بودن حالا به عنوان شاهد. به 3 فقره دزدی محکوم میشه. خودش هم قبول میکنه این 3 تا دزدی رو، میگه بله انجام دادم. در واقع خیلی بیشتر از اینا دزدی کرده بود ولی خب همین 3 تا رو قبول کرد تا حالا گنده بقیه در نیامده. واسه هر دزدی بهش 1 سال حبس میدن، یعنی 3 سال باید میرفت زندان. اتفاقا حکمش رو هم وزیر جنگی که اون زمان مشغول به کار بود و این سمت رو داشت امضا میکنه. حالا این وزیر جنگ رو داشته باشید، ما میخوایم دوباره بهش برگردیم، اما نه یه زندان معمولی، زندان فدرال. در حالی که به دست و پاهاش زنجیر بسته بودن. من یاد این لوک خوششانس میافتم، برادرای دالتونا بودن میافتادن زندان، دست و پاشون زنجیر میبستن، همچین صحنه میاد تو ذهنم. در حالی که آره دست و پاشو زنجیر بسته بودن، با یک قطاری کارل و چند تا زندانی دیگر رو میفرستن راهی این زندان. چند قرار بود توی این زندان کارل اوقات سختی رو بگذرونه، چون زندان فدرال مخصوصا در اون زمان با کسی شوخی نداشت. سختی این زندان برای کارل شکنجه شدن توسط نگهبانها نبود یا حالا یه سری سختگیری‌های دیگه که تا الان توی مراکز آموزشی یا زندان‌های دیگه دیده بود. سختیش برای کارل این بود که مشکل آب و غذا واقعا توی اون زندان دیده میشد. یعنی آب و غذا، پیدا کردن آب و غذا یک بحران بود در این زندان. بالاخره با تمام این سختی‌ها، در حالی که چند کیلو وزن کم کرده بود، سال 1910 دوران محکومیتش تموم میشه و از زندان میاد بیرون. اما یه مشکلی بود، کارل جایی رو نداشت بره، کسی رو نداشت بره ببینه،
هدفی نداشت توی آیندهش. کارل فقط 19 سالش بود، اما بیشتر عمر خودش رو توی مدارس اصلاحی و زندانها گذرونده بود. ببینید اگر یادتون باشه از 9 سالگی رفت زندان، الان 19 سالشه. اصلا آدم از سن 1-2 سالگی تا 4-5 سالگیشو که زیاد تو ذهنش نداره. اون چند سالو که تو فرق داشت، اون چند سال مابینم تو فرق داشت زندگی میکرد با خانواده‌اش. از 10 تا 19 سالگی هم در واقع از 9 سالگی تا 19 سالگی هم همینطور هی تو زندان‌های مختلف بود. این آدم سالهای اصلی عمرش رو فقط با آزار و شکنجه گذرونده بود. فقط آزار و شکنجه دیده بود. نه خانواده درست حسابی داشت، نه خونه‌ای داشت و نه گفتم بهتون کسی که نگرانش باشه. نه تا حالا آغوش محبت آمیز یک زنی رو دیده بود، حالا جنس مخالفش رو. برای این میگم که اون موقع به هر حال بیشتر باب بود که همه حتما جنس مخالف خودشون رو به عنوان پارتنر یا شریک جنسی احساسیشون قبول کنن و نه حتی تا حالا این فرصت بهش داده شده بود که با یک زنی آشنا بشه. از سال 1910 که دوران محکومیتش تموم شد اومد بیرون تا سال 1913 چندین بار کارل رو به خاطر همون دزدی دستگیر میکنن، براش یک حکمی درست میکنن که بره زندان. هر بار از زندان فرار میکنه، حالا یا از دست پلیس قبل از دادگاه ها فرار میکنه یا در حالی که توی اون لاک بود، توی پلیس استیشن لاک شده بود فرار میکنه یا توی از زندان فرار میکنه. من اینا رو دونه دونه براتون دیگه تعریف نمی کنم چون خسته کننده میشه. فقط خواستم اینو بگم که توی این 3 سال در نظر داشته باشید این آدم چندین بار دستگیر میشه، دوباره فرار میکنه. روشش هم این بود که نام مستعار برای خودش میساخت، توی هر شهری میرفت یه اسمی میگفت، یه بار این بود یه بار اون بود، هی شخصیت‌های مختلف برای خودش درست میکرد و هر بارم که گیر میافتاد و فرار میکرد دیگه تو اون شهر نمیموند، میرفت به شهر کناری. همیشه هم قاچاقی سوار قطار میشد، با قطار فرار میکرد. اصلا خیلی دیگه دستش اومده بود با قطار چجوری یواشکی که قاچاقی سوار شو، مسیر قطارها کجاست، از کجا به کجا میره، اینا همه رو خیلی خوب یاد گرفته بود. الان سال 1913 و کارل خیلی خوب در سن 22 سالگی یاد گرفته که چطوری باید یک جنایتکار، یک دزد ماهر و حرفه‌ای باشه. از نظر ظاهر هم بخوام بهتون بگم توی این سن یک آدم خیلی چارشونه و قد بلند بود. حالا به خاطر لباسایی که تنش میکرد نمیشه حالا گفت خیلی خوش‌تیپ بود، اما این استعداد رو داشت که اگر 4 تا لباس خوب تنش کنه خیلی خوش بر و رو بشه. با همون ظاهری هم که داشت بالاخره بیخونه بود دیگه و دزد بود و اما با همون ظاهر هم خیلی وقتها دخترها روی خوش بهش نشون میدادن، خوششون میومد، به نظرشون کارل سکسی بود، ولی کارل انقدر فکرش درگیر دزدی و خلاف و اینجور چیزا بود که اصلا توجهی نمیکرد به جنس مخالفش. دوباره توی همون سالا به خاطر یک دزدی دستگیرش میکنن، میندازنش زندان، نمیتونه فرار کنه تا پاش میرسه توی زندان. توی زندان با کی آشنا میشه؟ با جیمی رو میبینه، همون رفیقش که توی زندان دیده بود، با هم یه بار فرار کرده بودن. اتفاقا این بار هم با هم دیگه نقشه فرار میریزن، میگن که بیا از اینجا هم فرار کنیم. خب یه بار هم تجربه فرار کردن از زندان رو داشتن دیگه، با هم خیلی مچ بودن، جور بودن واسه فرار کردن. اما متاسفانه دقیقه 90 جیمی رو منتقل میکنن به یک زندان دیگه و این 2 نفر موفق نمیشن که با هم از زندان فرار کنن. اما کارل فرار میکنه، یعنی کار نداشته که حالا جیمی هست جیمی نیست، بالاخره فرار میکنه از این زندان. بعد از چند روز که واسه خودش تو خیابونا داشت راه میرفت، میفهمن که این یک فراری از زندان بوده، دوباره دستگیرش میکنن. حالا سوای اون جرم دزدیش به خاطر فرار از زندان هم یه چند ماه بیشتر بهش حکم میدن، میدازنش یه زندان دیگه. توی این یکی زندانه هر کار میکنه موفق نمیشه فرار کنه، ولی خب زندانه هم خیلی بدکی نبود، دی آب و غذایی بهش میرسید، خیلی شلوغ نبود، خیلی همه چیز آروم بود توی محیطش. انگار که
زندانیا اصلا حوصله نداشتن خیلی با هم دعوا کنن، خیلی چالنجی پیش روش نبود. نگهبانا اونقدر عصبی نبودن بابت هر چیزی زندانی ها رو تنبیه کنن یا بندازن انفرادی. به هر حال چاره‌ای هم نداشت، باید زمانش رو میگذرون تا دوران محکومیتش توی این زندان به اتمام برسه، چون نمیتونست فرار کنه. این اتفاق هم میفته، بالاخره بعد از چندین ماه دوران محکومیتش تمام میشه و دوباره میتونه به عنوان یک مرد آزاد از زندان بیاد بیرون. مجدد همون جوری که ما میتونیم تصور کنیم، اونجایی که کارل جایی نداشت برای رفتن و هدفی نداشت جز دزدی کردن، باز هم ادامه این دزدیاش رو میخواست بده. اون اصلا عادت کرده بود که تمام مواد غذاییش رو، درآمدش رو، حتی لباسهای تو تنش رو، اسلحه، هر چیزی رو توسط دزدی به دست بیاره. خب طبیعتاً وقتی که از زندان اومد بیرون دوباره میخواست به همین روند برگرده. توی یکی از همین دزدی‌ها انقدر دیگه این آدم قیافش از آن تابلو شده بود. خب درسته که هویتش رو، اسمش رو عوض میکرد، ولی قیافش رو که دیگه نمیتونست عوض کنه. یکی از پلیسا میبینتش سوای دزدی که داشت انجام میداد، میگه این همونه که یه بار دیگه مثلا واسه دزدی افتاده بود فلان زندان، دوباره دستگیرش میکنن میندازنش زندان، اما این بار تصمیم میگیرن یک زندان سفت و سخت‌تری براش در نظر بگیرن که بلکه این ادب شه. حالا شما هی بیا بهشون بگو بابا اینجور آدما اصلا مسیری رو انتخاب کردن، شما 200 بارم بگیری بندازیش زندان بیاد بیرون باز دوباره برمیگره سر خونه اولش. ولی خب سیستم قضایی اون زمان بود دیگه. این زندان به خاطر مجازات افتضاحش، مجازاتی که واسه زندانی‌ها انجام میداد، شکنجه ها و آزارهای خیلی بدش بدنام بود. نگهبانا دم به دقیقه با شلاق زدن، کتک زدن، گرسنگی دادن به زندانی‌ها و انداختنشون توی سلول‌های انفرادی خیلی بی‌دلیل و همینطور نگه داشتنشون توی صف‌های طولانی معروف بودن. این کارها رو مدام می‌کردن و جزو زندان‌هایی بود که وقتی اسمش رو خیلی‌ها میشنیدن واقعا خودشون رو خیس می‌کردن. یه صف‌های طولانی درست می‌کردن، صف‌های بی‌دلیل، صف‌هایی که قرار نبود در انتها به کسی چیزی برسه یا اتفاقی بیفته. اگر که زندانی‌ها از این صف‌ها خارج می‌شدن، نظم و رعایت نمی‌کردن یا به هر دلیلی پاشون خسته می‌شد، یه دقیقه می‌خواستن بشینن یا پاشون رو جمع می‌کردن، بلا استثناء اینا رو به دیوار با قل و زنجیر میبستن و ساعتها یا حتی روزها از یه سری تیر آویزونشون میکردن. حالا کارل 7 سال حکم گرفته بود که توی این جهنم بگذرونه و تمام مدت تو سرش این بود که فقط من فرار کنم از اینجا. اتفاقاً بعد از 2 سال فرار هم میکنه. میره همون روزای اول واسه خودش، در واقع شب‌های اول. یه شب داشت توی خیابونا پرسه میزد، حالا نمیدونم داشت میرفت دنبال یه خونه جایی کسی بگرده برای دزدی. یکی از افسرهای پلیس میبینتش و خب قیافش گفتم بهتون مثل گاو پیشونی سفید شده بود دیگه، میشناختنش. سری تفنگشو پلیس در میاره بهش میگه وایسا و کارل گوش نمیکنه. این 2 نفر با هم درگیر میشن. در پی این درگیری تفنگ این افسر رو کارل میگیره و شروع میکنه هر چی تیر داخلش بود شلیک کردن. یعنی اصلا حالت استریک شده بود، نمیفهمید داره چون همونجوری فقط تیر میزد، نمیفهمید واقعا با تیر اولی مرد تموم شد و رفت. و حتی این رو هم متوجه نمیشه که در اثر شلیک گلوله و صدای درگیری اینا یه سری پلیسای دیگه که اون اطراف بودن بدو اومده بودن، دیده بودن این صحنه رو، میافتن روی کارل، دستگیرش میکنن. تازه اون موقع که سرش میخوره به زمین تازه میفهمه که او چه غلطی کرده، همونجوری زده یکی رو کشته، پلیس رو کشته و نان استاپ هم داشته تیر میزد، اصلا نفهمیده. میفرستنش همون زندانی که ازش فرار کرده بود، همون جایی که شبیه جهنم بود براش. اما چون که یک پلیسی رو کشته بود بهش این حکم میدن که حالا باید تو انفرادی بمونی. یعنی اینجوری بهش میگن که چند سال باید توی انفرادی بگذرونی. قرار نبود کارل تایم زیادی توی انفرادی حتی بمونه. بالاخره کمتر از 1 سال میتونه یه جوری یه راه فراری پیدا کنه. توی منابع نوشته بودن که میله های اون سلول انفرادیشو میتونه ببره یه جوری و بیاد بیرون. حالا هیچ عکسی نبود از اون سلولش که من ببینم
چه نوع سلولی بود، چه سلول انفرادیه که این میله داره راحت تونسته فرار کنه. البته خب زندانی‌ها اون زمان ذره کشکی‌تر بودن دیگه. به هر حال موفق میشه باز به فرار. حالا کارل سوای دزدی‌های متعدد، قانون شکنی‌های بیش از حد، تخریب اموال مردم، اموال عمومی و همینطور آتش سوزی، یه چیز دیگه هم به تجربیاتش اضافه شده بود. اونم کشتن یک نفر بود با تفنگ. خب تا به الان کسی رو نکشته بود، اما این هم به پروندهش عد شده بود. ما الان رسیدیم به سال 1920 و کارل تصمیم میگیره حالا که از زندان فرار کرده دوباره یه چند تا شهر اونورتر بره، بلکه ذره شاید پلیس های توی اون شهر قیافش خیلی تو خاطرشون نباشه. زندگیش اینطوریه که صبح تا شب یه گوشه میخوابه، شب تا صبح بیدار میشه، مست میکنه، میره سراغ دزدی کردن و حالا کلاً خلاف. اما این وسط یه کار عجیبی رو شروع میکنه به انجام دادن. اون هم هر از گاهی یه سری پسر بچه پیدا میکرد و شروع میکرد بهشون تجاوز کردن. این تجاوزها هر روز و هر شب نبود، اما خب تعدادش هم کم نبود. توی ماه آگوست کارل یه خونه‌ای میبینه، یک عمارت خیلی بزرگ و باشکوهی و خیلی خوشش میاد. میگه این خوراک دزدی کردنه. یه چند روز و شبی نگهبانی میده کنار این عمارت، متوجه شه ببینه که خب چند تا نگهبان داره، کیا توی این عمارت رفت و آمد میکنن و میبینه که اصلا نگهبانی نداره، کسی هم توی این خونه نمیاد و بره. میبینه خوراک دزدیه. بعد از چند شب بررسی کردن بالاخره وارد این خونه میشه یواشکی و اتفاقا حدسش درست بود. خونه مشخص بود برای یک شخص اشراف زاده است. اشیاء قیمتی توش زیاد بود، پول خیلی داخلش پیدا میکنه، پولا رو برمیداره، یه اسلحه هندمید پیدا میکنه. این اسلحه هم اسلحه قیمتی بود و همینطور وقتی که داشت فضولی میکرد، سری ورق و اینا وجود داشت، مدارک. این مدارک رو شروع میکنه فضولی کردن، ببینه چی به چیه، مالکیه، شاید یه چیز با ارزشی از توشون در میاره. میفهمه که صاحب خونه کیه. فکر میکنید کی بود؟ همون وزیر جنگی که حکم زندان رفتن کارل رو داده بود سر اون قضیه سربازی رفتنش. خونه متعلق به اون آدم بود. حالا کارل سوای پول زیادی که تونسته بود این وسط پیدا کنه، اشیای قیمتی و با ارزشی که میتونست بعداً بفروشه و یک تفنگ دستساز، یه چیز دیگه هم بود که خیلی خوشحالش میکرد. اونم این که تونسته بود یه انتقامی از یکی از کسایی که بهش آسیب زده بودن بگیره. کارل میره تمام این چیزهایی که از خونه اون آدم دزدیده بود رو میفروشه، پول خوبی هم بابتش نصیبش میشه و با پول اینا یه قایق بادی میخره. تصمیم داشت با این قایقه دیگه از طریق قطار نره این ور اون ور. قطار دیگه یه ذره سیف نبود چون اکثر نگهبان‌های توی قطارها کار رو میشناختن. از طریق این قایقه بره به شهرهای مختلف، جاهای مختلف و با زندگی خلافکارانش ادامه بده. میره به اولین شهری که نزدیکش بود از طریق همین قایق و یه سیستمی رو پیاده میکنه، یه چیز عجیبی. الان ما رسیدیم به اول پرونده. کارل قایقش رو یه جا میذاشت، میرفت توی شهر، یه قسمتی که حالت مرکز شهر بود و معمولاً افرادی که دنبال کار بودن یا دنبال این بودن که یکی بیاد براشون یه کاری انجام بده به اونجا مراجعه میکردن. حالت پاتوق بود واسه یه کار پیدا کردن. میره اونجا و به بقیه میگه من یه قایقی دارم، به 1 یا 2 نفر نیاز دارم که توی انجام کارهای این قایق بهم کمک کنن. خیلی هم کار سنگین نیست، در حد 1-2 روزه کار تموم میشه، پول خوبی هم بهشون پیشنهاد میده. خب چی از این بهتر؟ یه کاری که زود تموم میشه، سبک هم هست، پول خوبی هم توش داره. وقتی متقاضی پیدا میکرد و متقاضی باش میمدن توی قایق، میگفت که حالت مهمون نوازی و خیلی با خوش و بش و اینا، حالتی که من خیلی کارفرمای خوبیم، بیایید بشینید 2 نفری 3 نفری دور هم مشروب بخوریم
مشروب خوردنمون که تموم شد، حالا بعدش کار رو شروع کنید. میشستن حسابی مشروب میخوردن. خب خود کارل که اصلا دیگه به جای خون تو رگاش مشروب بود، انقدر مشروب میخورد. اونا زود کلشون داغ میشد، زود مشروب میگرفتشون. کارل عادت داشت. میشستن به مشروب خوری حسابی سیاه مست میشدن و خوابشون میگرفت. کارل میگفت حالا یه چرت بزنید، اشکال نداره، از خواب بیدار شدید یه چرت یه ساعته بعد از ظهر بزنید، بعد کارا رو انجام میدید بیدار شد. در حالی که این آدم‌ها بیخبر از همه جا، بیخبر از نقشه های داخل سر کارل میخوابیدن، کارل میرفت بالای سرشون، مستقیم به سرشون شلیک میکرد و همونطوری که توی اینترو بهتون گفتم با یه سنگی و یک تنابی، این تناب رو یه ورشون میبست به سنگ، یه ورشون میبست به بدن اینا، پرتشون میکرد توی آب. حدود 3 هفته این کار رو کارل انجام میداد هر روز. یعنی شما حساب کنید چند تا آدم رو با همین روش کشته. هر روز میرفت 1 یا 2 نفر رو پیدا میکرد، با همین روش میکشوندش توی قایقش، به قتل میرسون، سنگ میبست به پاشون، پرتشون میکرد توی آب. 3 هفته این کار رو انجام میداد. ببینید فقط چند تا قتل انجام داده و به خیال خودش داشت انتقام خودش رو از دنیا میگرفت. حالا اصلا این بیچاره ها خبر نداشتن کارل کیه، چی نیست، چه دورانی رو توی زندگیش گذرونده. نه سر پیاز بودن نه ته پیاز. به هر حال کم کم اهالی اون شهر متوجه یه سری چیزای مشکوک میشن و کارل اینو میفهمه. خب چیزی که میدیدن کارل بود که میرفت توی همون مرکز شهر دنبال چند نفر متقاضی میگشت، هر روزم متقاضی میخواست. خب چرا توی هر روز متقاضی میخوای؟ خب همونا رو نگه دار تا 3 هفته کاراتو انجام بدن دیگه. و بعدم هیچ کسی دیگه اون آدم‌ها رو نمیدید. خیلی وقتا خانواده هاشون میومدن دنبالشون. خب هی تعداد مفقودی ها داشت بیشتر میشد. تنها کسی هم که این وسط واقعا رفتار مشکوک داشت کارل بود. میفهمه که اوضاع خیته، باید فرار کنه. با قایقش از اون شهر میره به شهر بعدی. اونجا متوجه میشه این روستا به اصطلاح مردمش خیلی زندگی ساده‌ای دارن، چیزی برای دزدی نمیتونه توشون پیدا کنه و خیلی هم روستای کوچیکی، همو میشناسن. کوچکترین آدمی توی این روستا گم شه سریع خبرش به گوش بقیه میرسه. پس نمیتونه اینجا چیزی به دزد غارت کنه، نمیتونه آدمی رو به قتل برسونه. دوباره مسیرش رو میگیره، با قایقش میره به یک شهر دیگه. حالا کارل دیگه از خاک آمریکا خارج شده بود و رسیده بود به به ساحل غربی آفریقا. میره اونجا، به اولین شهری که میرسه متوجه میشه که یه شغل اینجا خیلی بابه و اونم کار کردن توی سکوهای نفته. به سرش میزنه که خب حقوقش خیلی خوبه و بذار این لایف استایلی که دارم و در واقع تو آمریکا داشتم بذارم کنار، یه چیز جدیدی، یه زندگی جدیدی رو شروع کنم. و این کار رو هم میکنه. میره داوطلب میشه برای اینکه توی اون حالت پالایشگاه نفت کار کنه. ولی خب خیلی دوام نمیاره به 2 دلیل. یکی اینکه کارل اصلا آدم کار کردن نبود. اصلا تا به حال تو زندگیش یه آرمی رفت زارت و زورتش زد بیرون، نظم نمیتونست رعایت کنه، اون سختی توی آرمی اذیتش میکرد، مشروب نخوردن اذیتش میکرد. خب اینجا هم همین بود، حق نداشت مست کنه، باید کار انجام میداد. خب این خیلی براش سخت بود، حتی هر چقدر هم پول خوبی بهش بدن. مورد دوم این که یه بار یه پسر بچه‌ای رو گول میزنه، میاره توی این پالایشگاه توی یکی از قسمت‌ها و بهش تجاوز میکنه. بعدم اون بچه فرار میکنه بعد از تجاوز. خب هر لحظه ممکن بود که این بچه بره به بزرگترش بگه و قیافه کارل رو هم که قشنگ دیده بود بیان سراغش. پس مجبور میشه از اون شهر هم خارج شه. بزرگوار هر جا میرفت تپه هایی رو فتح میکرد، آباد میکرد و که میخواد برگرده مسیر برگشتش رو فکر کنم گم نکنه.
به شهر بعدی میرسه. اونجا هم با یک پسر بچه 11 ساله‌ای آشنا میشه. تریپ رفاقت و دوستی باش برمیداره، اما متاسفانه بهش تجاوز میکنه. این بار به خاطر اینکه این بچه نتونه بره مثل بچه قبلی حالا آماری بده، حرفی بزنه، بچه رو به قتل میرسونه. پس حالا یک کودک کشی هم جدید به پرونده کارل اضافه شده. درسته که تا قبل از این کودک 10 آدم بزرگسال رو، 10 مرد رو به قتل رسونده بود، ولی کودک تا حالا به قتل نرسونده بود، همیشه فقط تجاوز کرده بود. میبینید داره ابعاد بیشتر و عجیبتر و بزرگتری از خلاف و جنایت رو نشون میده این آدم توی زندگیش. یک ماهی هم توی اون شهر نمیشد، بیشتر حتی دهکده بود، 1 ماهی هم اونجا میمونه با خیال راحت، با پررویی تمام. اتفاقا مردم شهر هم خیلی بهش شک کرده بودن که ما احساس میکنیم این یه بلایی سر این بچه‌ای که گم شده آورده، چون تنها یه غریبه توی این دهکده اومده، اونم کارله. ولی خب با پررویی مونده بود، خیالش هم راحت بود که اینا نمیتونن ثابت کنن. البته که خیلی هم ساده و شیک نمونده بود توی این دهکده بشینه واسه خودش صبح تا شب، شب تا صبح ماهیگیری کنه و اموراتش رو خیلی ساده بگذرونه. نه، یه کارای عجیب غریبی میکرد. مثلا همش دنبال این بود که تومه پیدا کنه، میرفت هر از گاهی به یه سری از محلی های اونجا میگفت که من میخوام یه کروکودایل شکار کنم و با من بیاید تمساح. اگر دل و جرأتشو دارید، اگر جسارتشو دارید، بیاید بریم با هم تمساح شکار کنیم. وقتی که میرسیدن پشت یه سری بوته های بلند، واقعا هم یه وقتا تمساح وجود داشته اونجا، از پشت به این آدم ها شلیک میکرد و میرفت. خب تمساح میموند و این آدم ها که واقعا تمساح ها میخوردنشون، یعنی خیلی وقتا حتی جسد ها اینطوری نابود میشد، از بین میرفتن. یا اگرم کسی میومد جسدشون رو پیدا میکرد، فکر میکرد که واقعا تمساح بهشون حمله کرده. حالا دیگه گنداش توی آفریقا هم خیلی زیاد شده بود و هرچی جلوتر میرفت میدید که شهرهایی که میبینه، دهکده هایی که میبینه، هی وضع مالیشون بدتر و بدتر میشه. هیجان کارش کم شده بود. تصمیم میگیره دوباره برگرده به خاک آمریکا و این کار رو هم میکنه. در تابستون 1922 برمیگرده به آمریکا و تصمیم میگیره که اون کپتین لایسنسش رو تمدید کنه. نمیدونم گواهی نامه قایقرانی میشه به فارسی، نمیدونم واقعا بهش چی میگن. خب قطعا با جعل هویتش میره یک لایسنسی میگیره، مثل 1000 جای دیگه که اسمش رو، هویتش رو دروغ گفته بود. از اون طرف خب پول نداشت که بخواد قایقی بخره، میره یه قایقم بدزده. توی همین تایم با یک پسر بچه 12 ساله‌ای آشنا میشه. به این پسر بچه میگه که اینجا تنها چی کار میکنی؟ یه ذره با هم صحبت میکنن. پسر بچه بهش میگه من توی رستورانی کار میکنم. کار بهش میگه چقدر حقوق میگیری؟ مثلا پسر بچه مبلغی رو میگه. بهش میگه خب ول کن، کار تو رستوران واسه درآمدی نداره، بیا با من کار کن، من بهت پول خوبی میدم. اینم بچه بود دیگه، باور میکنه، میگه باشه. چقدر تو میدی؟ مثلا میگه فلان قد، یه مبلغ دابل تریپل میگه. پسر بچه قبول میکنه. بهش میگه ببین کار من اینه، یه سری اجناس رو از این شهر به اون شهر میبرم میفروشم. میگه اوکی باشه، مشکل ندارم. من نمیدونم بچه مام بابا نداشت احتمالا. با هم یه از این گاریا داشت، گاریایی که چرخ داره، و با این گاری راهی یک جاده میشن، یک مسیری، به خیال این که به بچه اینطوری گفته بود به شهر بعدی برسیم میخوایم این اجناس رو بفروشیم. یکی بود توی برره با گاری میومد براشون اجناس میآورد، کولی بود، بهش کولی میگفتن، چی میگفتن یاد اون افتاده. به هر حال توی این جاده در حال راه رفتن بودن و موقعی که میرسن به یه مسیری که دیگه هیچ خونه‌ای اون دور و بر نبود، هیچ آدم زنده‌ای پیدا نمیشد، گاری رو متوقف میکنه کارل و این بچه رو میبره پشت بوته ها و درخت ها. 3 ساعت چندین و چند بار بهش تجاوز میکنه. 3 ساعت.
حالا 3 ساعت، باز الان نیاییم بگیم چه جوری یه نفر 3 ساعت میتونه، نه منظور 3 ساعت مداوم نیست، منظور توی 3 ساعت چندین و چند بار به این بچه تجاوز میکنه. بعد از اینکه دیگه سیر میشه از انجام این کثافتکاری، یه سنگ بزرگ برمیداره و میکوبه تو سر بچه رو به قتل میرسونه و به راهش ادامه میده. نکته اینجاست که از شهر بعدی که عبور میکنه، یک روستای خیلی کوچیکی بود، اهالی اون روستا متاسفانه متوجه میشن که کارل یک آدم عادی نیست. خب ببینید یک شخصی که 3 ساعت به یک کودکی ریپ کرده، بعد زده کشتتش، لباساش اینا خونی شده بود، دستاش ذره کرکسی فوت خونی بود، قیافش آشفته است، به هم ریخته است، مشخصه یه جنایتی انجام داده و اهالی این روستا هم میبینن این موضوع رو، اما چون روستایی بودن و خیلی حالا نیروی پلیسی همونجا وجود نداشت و باید میرفتن توی یه شهر دیگه‌ای به پلیساش میگفتن که مثلا ما یکی رو دیدیم بهش مشکوکیم و اینا، و معمولا هم کسی اصلا حرفشون رو جدی نمیگرفت، اینا اصلا حرفی نمیزنن به پلیس. تا 1 سال آینده کارل به چند تا کودک دیگه همین جوری تجاوز میکنه. یه سریاشونو که حالا اگر تو شب تجاوز کرده بود صورتشو ندیده بودن ول میکنه برن، یکیشونو توی این 1 سال یه کودک دیگر هم میکشه، با چاقو گردنشو میبره. من دیگه هی دونه دونه اینا رو براتون تعریف نمیکنم چون شنیدن چنین محتوایی هم حالا یه مقدار ناراحت کننده است، هم دیگه دیتیلی نداره. خب تجاوز میکنه و میکشه. ما رسیدیم به 26 آگوست سال 1923. توی یکی از همون دزدی هایی که باز دوباره داشت انجام میداد، رفته بود توی انبار یک قطاری و تلاش داشت که یه سری چمدون بقیه و چیز میزاشون رو بدزده. پلیس میگیرتش، دوباره میفرستنش زندان و قاضی بهش میگه یا باید با یک وثیقه $5000 میتونی بیای بیرون، یا اینکه خب باید دوران محکومیتت رو بگذرونی. کارل که به خوابش هم $5000 نمیدید، پس مجبور بود بره زندان. این بار باز از شانس بدش میفرستنش یه زندان واقعا افتضاح. یه زندان دیگه هم رفته بود که گفتم خیلی بد بود، این از اون 2 برابر بدتر بود. این زندان به سوراخ جهنم معروف بود. اگر که بخوام فضای زندان رو بیشتر براتون توضیح بدم، نگهبانها و زندانبانها مثل یه پادشاهایی بودن که اونجا علنا پادشاهی میکردن و تمام زندانی ها انگار برده هاشون بودن، یعنی یه همچین محیطی واقعا. بابت هر کار درست یا غلطی زندانی ها رو به شدت شکنجه میکردن. خب طبیعتا کارل به محض ورود به این زندان از همون ابتدا مورد خشونت قرار میگیره، لختش میکنن تا اونجایی که میخورد کتکش میزنن. ببینید اصلا این زندان به فرهنگ خشونت آمیز منحصر به فردی که داشت معروف بود، یعنی علنا هیچ نظارتی هم نبود، یعنی اصلا میگفتن هر کاری میخواید با زندانیا بکنید، حق شماست، اینا خلافکارن، اینا مجرمن و باید باهاشون اینجوری رفتار بشه. خیلی از زندانی ها از نظر حالا سوای آسیب های فیزیکی از نظر روانی واقعا شکسته شده بودن. وضعیت سکیوریتی اونجا هم خیلی بالا بود، کارل نمیتونست به همین راحتی فرار کنه. اما از اونجایی که کارل نمیتونست محیط زندان رو قبول کنه، تصمیم میگیره که از این زندان هم بتونه فرار کنه. خب راههای مختلفی رو امتحان میکنه، به نتیجه نمیرسه. تنها راهی که داشت این بود از یه روشی از دیوار این زندان بپره پایین. یه سری جنگلون اطراف بود، تو این جنگلا گم و گور شه. نقشش رو هم میکشه، توی زمانی که نگهبانا حواسشون نبود، توی اون لوکیشن نبودن، از دیوار میره بالا. دیوار ارتفاعش زیاد بود، چندین متر بود. میره بالا و خودشو میندازه پایین، اما متاسفانه خیلی آسیب میبینه. خب این رو در نظر بگیرید، سوای ارتفاع زیادی که اون دیوار داشت، خود کارل هم وزن سنگینی داشت، قدش بلند بود، وزنش بالا بود، چاق نبود مثلا حالا خیلی، ولی وزنش زیاد بود. خب این وزن زیاد هم تاثیر داره وقتی شما میخواید از ارتفاعی بیفتی دیگه. به شدت آسیب میبینه. پاهاش، هر 2 تا مچ پاش که شکسته بود، چند تا شکستگی دیگه هم باز تو قسمت‌های مختلف پاش دیده میشد. ستون فقراتش به شدت آسیب دیده بود.
نگهبانا یه صدایی میشنون، بدو بدو میان و میبینن که اینجوری بوده یه زندانی تلاش داشته فرار کنه، افتاده زمین، انقدر شدید آسیب دیده. وایساده بودن بالای سر کارل میخندیدن و حالا دیگه با اکراه واسه اینکه حالا فقط این آدم نمیره رفتن جمعش کردن. اما کارل رو نبردن بیمارستان، کارل رو بردن انداختن توی سلول انفرادی، در حالی که کارل الان خیلی حالش بده، به مراقبت‌های پزشکی نیاز داره، ولی تک و تنها افتاده توی سلول انفرادیش، خیلی درد داره، حالش به شدت بده و هیچکی به دادش نمیرسه. من اینجا رو دارم از زبون خود کارل براتون تعریف میکنم، نقل قول خودشه. میگه منو بدون هیچ مراقبت پزشکی یا جراحی، من جراحی نیاز داشتم، انداختن توی سلول انفرادی، استخونام همینطوری خودشون باید میموندن جوش بخورن همجور کج، مچ پام، قسمت‌های دیگه ای از پام به گچ گرفتن نیاز داشت. هیچ دکتری اجازه نزدیک شدن به من رو نداشت، هیچ کسی برای من هیچ کاری انجام نمیداد. به خاطر این آسیبی که به ستون فقراتش وارد شده بود، یه دردی اومده بود و وارد بیضه ها شده بود، یک درد خیلی شدیدی داشت، عذاب میکشید هر ساعت، با نفس کشیدن، با کوچکترین تکون خوردنی، تمام مدت درد توی بدنش، به خصوص ناحیه پا، کمر و بیضه هاش احساس میکرد. میگفت مثل یه ماری شده بودم که از وسط داره نصف میشه، همش بغض داشتم و فقط به این فکر میکردم که چطوری میتونم انتقاممو از این، ببینید همش به فکر اینه که یه جوری انتقامی بگیره، انتقام رو از این زندانبانها بگیرم. این شرایط برای کارل توی اون سلول انفرادی با اون وضعیت افتضاح، نه 6 ماه نه 1 سال، 2 سال و 4 ماه میگذره. 2 سال و 4 ماه کارل همون جوری در حالی که به مراقبت‌های پزشکی نیاز داشت تنها میمونه توی سلول انفرادی، هیچ کس نمیاد بالا سرش، فقط میمدن یه غذایی مینداختن جلوش و میرفتن. بالاخره بعد از 2 سال و 4 ماه حالا اگر یه کسی از مقاماتی بود، رتبه بالاتری بود، چیزی بود، میبینه این اینجوری افتاده، اینقدر حالش بده، دیگه کار از کار گذشته بود دیگه، هرچی باید بدنش جوش میخورد همونجور که کج کله جوش خورده بود. میگن که اینو بفرستین خب پزشک بررسیش کنه و میره برای جراحی. البته خیلی اون جراحی فایده‌ای هم نداشت. توی همون روزای بعد از جراحی کارل، یکی از نگهبانا کارل رو میبینه که در حال سکس کردن با یک آدم دیگه بود، با یک زندانی دیگه در واقع، و دوباره میگیرن میندازنش انفرادی. جولای سال 1928 کارل از زندان میاد بیرون، اما متاسفانه عملاً فلج شده بود. با همون وضعیت فلج شدگی که براش پیش اومده بود، باز هم اقدام میکنه که دزدی کنه و خب پلیسا دستگیرش میکنن، چون دیگه شرایطی نبود که بتونه فرار کنه از دست پلیسا و میبرنش به یک زندان دیگه. روزی که داشت میرفت توی اون زندان، وضعیتی که داشت خیلی عجیب بود برای نگهبانا، در واقع میشه گفت خیلی ترسناک بود. یه آدمی که خیلی هیکلی بود، خیلی بزرگ بود، نمیتونست راه بره، عملاً فلج شده بود، یه مقدار دستها و به خصوص پاهاش حالت کج و شیپ بدی به خودش گرفته بود، چشماش کاسه خون، نفرت و عصبانیت از چشماش قشنگ میریخت. یه همچین صحنه‌ای بود. این بار اما یک ناامیدی توی کارل دیده میشد بعد از این فلج شدنش براش به وجود اومده بود و نام اصلی خودش رو به پلیس ها میگه. توی این زندان در حالی که کارل منتظر بود که حالا یه دادگاهی براش برگزار بشه، با یه زندانبانی آشنا میشه به اسم هنری لسر. هنری یک پسر 26 ساله‌ای بود، یهودی بود، تازه اومده بود و به عنوان پلیس و نگهبان توی زندان داشت کار میکرد. یه ارتباطی بین این دو نفر برقرار میشه. هنری توی همون هفته‌های اول میفهمه که کارل یه مقدار عجیب غریبه، با کسی اصلا صحبت نمیکنه، یه خشمی همش درونش داره، هیچ دوستی نداره، به کسی اجازه نمیده نزدیکش بشه. نمیدونم هنری
دلش به حال کارل میسوزه یا حالا به هر دلیلی میره پیشش یه $1 بهش میده، میگه بیا $1 مال تو، من متوجه شدم که تو نه کسی رو داری که برات پول بفرسته، نه خودت خیلی کاری انجام میدی توی زندان درآمدی داشته باشی، به پول نیاز داری، $1 مال تو. ولی $1 هم خیلی پول زیاده نه، پول کمی هم نبود. کارل بهش میگه که $1 مال خودت، پول نمیخوام، بجاش برو برام سیگار و غذای اضافی بخر. و هنری هم این کارو میکنه، یواشکی قاچاقی براش سیگار میگرفت، غذا میآورد. همین یک عمل کوچیک، همین یه مهربونی کوچیک باعث شد که کارل دیدگاهش روی هنری از این رو به اون رو بشه و یک ارتباط تقریبا یک دوستی بین اینا برقرار میشه. کارل خیلی بهش اعتماد میکنه، هر از گاهی با هم حرف میزدن. یعنی ببینید این آدم تا الان تا اینجا یه دونه همین یه نخ سیگار کسی تا حالا براش نگرفته بود، ندیده بود مهربونی که یه همچین کاری توی زندان از سمت یک زندانبان انقدر به چشمش بزرگ میاد. در ادامه این دوستی یه سری اعتراف ها میکنه به هنری، نه حالا همه چی رو بگه، تک و توک یه حرفایی میزد. یعنی هنری میفهمه که حالا این فقط دزد نیست، جنایت های دیگه ای هم انجام داده. هنری بهش میگه بیا یه کاری کن، زندگی نامه‌تو بنویس، تا که دیر یا زود باید اعتراف کنی. این اعترافاتت رو اینا رو همه رو به صورت زندگی نامه بنویس، کاری نداری که صبح تا شب، شب تا صبح نشستی تو سلولت، از تایمت استفاده کن. و از اونجایی که واقعا کارل یک علاقه‌ای پیدا کرده بود به هنری به عنوان یک دوست، این حرف رو قبول میکنه. ولی یه مشکلی بود، بهش میگه که خب من چیزی ندارم بنویسم، کجا میتونم بنویسم؟ هنری بهش میگه من واسه یواشکی قاچاقی کاغذ و مداد و اینا اوکی میکنم برات میارم. و این میشه که کارل شروع میکنه به نوشتن و در واقع اعترافات به تمام جنایاتش و کلن زندگیش. از دوران کودکیش مینویسه که چه وضعیتی با چه خانواده‌ای چه وضعیتی رو داشت. اون دورانی که اولین بار توی زندان اصلاحی افتاده بود مینویسه. به بعدش همه چی رو مینویسه، تمام جنایاتی که انجام داده بود، آدم‌هایی که کشته بود، کودک‌هایی که به قتل رسونده بود، تجاوز کرده بود. حدود 20,000 صفحه میشه تمام این نوشته ها. در انتهای نوشته هاش میگه تمام اطرافیانم، تمام محیطی که دورش بودم، فضای دورم شامل فریب، خیانت، وحشیگری، دزدی، دروغ و این چیزا بوده. هیچ چیز خوبی وجود نداشت دور و بر من تو محیطی که من بزرگ شدم. چرا من امروز اینیم که هستم؟ بهتون میگم چرا. چون من خودم اینو نساختم تو خودم. این شخصیتی که از من میبینید امروز چیزی که دیگران و محیط زندگی از من ساخته. اینا آخرای متنش نوشته شده. کارل فقط راجع به زندگی خودش و کارهایی که کرده بود ننوشت. توی نوشته‌هاش خیلی شکایت میکنه، خیلی گله میکنه از سیستم قضایی که وجود داره، از شکنجه هایی که توی زندان ها میشه، توی مراکز اصلاح و تربیت میشه و اصلا کسی بهشون رسیدگی نمیکنه. کلی هم اینا رو منشن میکنه. ورق به ورق تمام جنایت هایی که انجام داده بود و نوشته بود، اما ابراز پشیمونی هم نکرده بود. مثلا شما ته هیچ کدوم از نوشتهاش نمیدیدید که بنویسه من این کارو کردم، اینو کشتم، این چیزو دزدیدم، اما پشیمونم اگر به عقب برگردم نمیکنم. نه، پشیمونی وجود نداشت توی نوشته هاش. حتی این باور رو هم که من در طی پرونده بهتون گفتم مینویسه که اگر باور من اینه که اگر من این کارها رو نمیکردم یکی دیگه پیدا میشد با من این کارا رو بکنه. اگر که من اون آدم‌ها رو نمی‌کشتم یکی دیگه پیدا میشد منو بزنه بکشه، یا به خیال خودش داشت از سیستم قضایی و پلیس اینجوری انتقام میگرفت. موضوع این که کارل این بار که دستگیر شد اسم کامل خودش رو گفت و شروع کرد به این همه اعترافات، حالا سوای اینکه هنری مقدار متقاعدش کرده بود، کارل دیگه از دویدن خسته شده بود.
چقدر دیگه این آدم رو دستگیر کنن بندازن زندان باز بیاد بیرون همون هی بره دزدی کنه اینو بکشه این کارو کنه اون کارو کنه دیگه. حتی میدونید بعد از یه مدت انجام دادن کارهای خلاف هم برای آدمیزاد متاسفانه تکراری میشه. دقت کنید توی پرونده کارل هم ما این چیز رو دیدیم که اول از دزدی شروع کرد، بعد چی اومد وسط، بعد خشونت، بعد کشتن، بعد تجاوز به کودک، بعد کشتن کودک ها. یعنی هی چرا چیزای جدید می آورد؟ چون دیگه اون خلافایی که انجام میداد، اون جنایت هایی که داشت انجام میداد دیگه براش تازگی نداشت. الان هم توی زندان با توجه به کاندیشنی که داشت دیگه حالا فلج شده بود و میدید که عملا دیگه حتی خلاف هم نمیتونه بکنه دیگه، بره بیرون دزدی که هیچ آدم کشی اینا هیچ کاری نمیتونه بکنه. بهتره که به همه چیز اعتراف کنه و یه ورق جدیدی رو توی زندگیش باز کنه. آخر نامش هم میگه اسم شهرهایی که دونه دونه افتاده بوده زندان، پلیس ها یا مقاماتی که حالا دستگیرش کرده بودن یا یه سری حکما رو براش نوشته بودن، جاهایی که جون قربانی ها رو گرفته بود، همه رو می نویسه. میگه برید ازشون بپرسید، برید از اون پلیس ها بیاریدشون که منو ببینن و ببینید که تایید میکنم تمام چیزهایی که من براتون نوشتم درست بوده. ولی خب متاسفانه خیلی از قربانی هاش رو نمیتونست جسد به پلیس تحویل بده. یه تعداد خیلی زیادی از قربانی ها رو که انداخته بود توی رود اگر یادتون باشه، یه تعدادی هم که داده بود به تمساح و اینا خورده بودن، خیلی ها رو این ور اون ور گم و گور کرده بود. به هر حال خیلی اصرار داشت که من واقعا دارم حقیقت رو میگم، مثل خیلی از حالا مجرم های دیگه که الکی میخوان فقط به یه شهرتی برسن اینطوری حرف نمیزنم، واقعیت رو دارم میگم و اینم یادتون باشه من ذره‌ای پشیمون نیستم از کارهایی که کردم. تا به امروز 21 نفر رو به قتل رسوندم. اگر همین الان آزادم کنید میرم بیرون 22مین نفر هم به قتل میرسونم. خیلی رو داشت. حالا این اعترافات جمع شده بود بره توسط نیروی پلیس و همینطور بقیه پلیس ها تو شهرهای دیگه اینا همه بررسی شه. توی همین موقع ها بودن خب زندانی ها باید هر از گاهی یه سری کارها رو، یه سری وظایف دارن توی زندان دیگه، یه کارهایی رو باید انجام بدن. یکی از این وظایف برای کارل انجام دادن کارها توی قسمت رختشویی بود. رفته بوده اونجا و با چند نفر دیگه توی اون اتاق بودن. همیشه هم 1 یا 2 تا نگهبان رو داخل میذارن که خب حواسشون به اینا باشه، نظارت کنن دیگه. اون نگهبانی که اون افسره که وایساده بود جزو افسرایی بود که توی این زندان کارلو خیلی اذیت کرده بود. برعکس هنری که خیلی باهاش رفیق بود، خیلی بهش حال داده بود، این از اونایی بود که تعقیب توقی میخورد کارلو میزد و یا مثلا مینداختش زندان سلول انفرادی. کارل خیلی به خون این زندانبان تشنه بود. حالا قرار بود کارل و بقیه زندانی ها امورات مخصوص اون حالا رختشویی فضای اونجا رو انجام بدن. این زندانبان هم برای خودش یه گوشه وایستاده بود و یه فرم دستش بود، داشت با اون فرم بازی میکرد، چک میکرد. در حالی که این زندانبان اصلا حواسش نبود، کارل میره یه میله فلزی برمیداره و نزدیک زندانبانه میشه. زندانبانه تا به خودش میاد که ببینه چی داره میشه، کارل رو میبینه که این میله رو برده بالا و میکوبونه توی سر زندانبانه میفته زمین، اما کارل استاپ نمیکنه. همینطوری با این میله ضربه هایی بود که میزد به این زندانبان، همینجور با هر ضربه خون پخش میشد این ور اون ور و من فکر میکنم دیگه تو همون چند تا ضربه اول اصلا این زندانبان جونش رو از دست داده بود، اما کارل استاپ نمیکرد. بقیه زندانی ها کاملا شوکه شده بودن، ترسیده بودن. یه سریاشون از ترس رفته بودن گوشه اتاق، نفسشون رو حبس کرده بودن، وایساده بودن صداشون در نیاد بلکه وقت کارلیو بیاد به اینا حمله کنه. یه سری از زندانی های دیگه در تلاش بودن که از حالا یه جایی برن بالا و فریاد میزدن، نگهبان ها رو صدا میکردن. تو همین فریادها کارل وقتی نگاه میکنه میبینه این زندانبان دیگه مرده، دیگه فایده نداره بهش ضربه بزنه، باز دوباره میله رو میگرفت دور سرش میچرخون، فریاد میزد و میکوبید این ور اون ور. بالاخره نگهبان ها میرسن، میتونن کارل رو مهار کنن، میله رو در واقع از دستش بگیرن
و ببرنش توی سلول انفرادی. حالا سوای اعترافاتی که کرده یک افسر پلیسی هم کشته شده توسط کارل. باید دادگاه‌های جدید براش بذارن. دادگاه قتلی که کارل انجام داده بود آغاز میشه. وقتی که قاضی از کارل میپرسه که فکر میکنی گناهکاری یا بیگناه، با حالت تمسخر میخنده، میگه بیگناه، مسخره میکنه. شاهدا میان توی جایگاه، 5 تا نگهبان بودن، 10 تا زندانی. سلاحی که باهاش کارل حمله کرده و قتل رو انجام داده همونون میله رو میارن. در تمام طول شهادت دادن بقیه شاهدا کارل روی صندلی خودش نشسته بود، لبخند میزد، اصلا این خیالش هم نبود. هیئت منصفه 45 دقیقه میره برای صحبت و وقتی که میاد بیرون، با توجه به حالا قتلی که الان انجام داده بود، چیزهایی هم که قبلا نوشته بود، کارل رو محکوم میکنن به اعدام با چوبه دار. وقتی که حکم کارل رو میخونن هر میخنده. اصلا حالا اگرم واقعا ترسیده بود یا ناراحت بود، حالا اونجا ناراحتی و ترسی از خودش به بقیه نشون نمیده. حالا باید از دادگاه میبردنش بیرون. همینطوری که فوش داشت میداد به قاضی، به پلیسا، به زمین به زمان، همینطوری که داشت کلی حرفای بیادبانه میزد، فوش میداد، بالاخره از دادگاه خارجش میکنن و میبرنش تو سلولش. زمانی که کارل توی سلولش بود، منتظر بود تا وقت اعدامش برسه، تو همون روزا یک اتفاقی میافته. یه گروهی اون زمان مشغول فعالیت بود، این گروه هایی که میگن نه به اعدام و کلا معتقدن که هیچ کس لایق حکم اعدام نیست. خب اخبار کارل به گوش اینا میرسه. پروندهش هم پرونده واقعا افتضاحی بود دیگه، نظر اینا رو جلب میکنه و اینا تصمیم میگیرن که بیان برای تغییر حکم کارل فعالیت کنن. از این گروه های داوطلب بودن، شامل یه سری حالا خبرنگار و آدم های معمولی و چنین گروهی بود. اما وقتی به گوش کارل میرسه که یه گروهی خارج از زندان داره تلاش میکنه که حکم اعدامش رو برداره، فکر میکنید ریاکشنش چی بود؟ کارل به شدت عصبانی میشه، یه نامه برمیداره مینویسه برای این گروه، میگه که خیلی با بی‌ادبی فلان شده، شماها نمیخواد برای آزادی من تلاش کنید، برای در واقع بخشیده شدن جونم تلاش کنید، اصلا به شماها ربطی نداره این موضوع. میخواید به من لطف کنید، تنها لطفی که میتونید در حق من انجام بدید اینه که بیاید جلو من وایسید، من دستامو بذارم دور گردنتون، انقدر گردنتون رو فشار بدم تا بمیرید. این لطفیه که میتونید در حق من انجام بدید. من هیچ تمایلی ندارم اصلاح شم، من خیلی هم خوبم، خیلی هم اوکی هم با اینکه منو بکشن. خب طبیعتا بعد از این نامه کارل این گروه میکشن کنار، میگن بابا این دیوانه میوانه است، ولش کنیم. و این میشه که نمیتونن حکم کارل رو حتی تلاش کنن که تغییر بدن. جمعه 5 سپتامبر سال 1930، یک صبح سرد و زمستونی مه‌آلود، هوا پر مه بود. ساعت 5:55 صبح کارل رو میارن که مراسم اعدامش رو انجام بدن. تعداد زیادی نیومده بودن که حالا شاهد مرگش باشن. چند تا خبرنگار اومده بودن با یه سری همون افسرهای پلیس. وقتی که داشت راه میرفت تا برسه دم چوبه دار، همینطوری پدر و مادرش رو فحش میداد، نفرینشون میکرد برای اینکه آوردنش کلا توی این دنیا و چنین زندگی رو بهش دادن. 13 تا پله رو رفت بالا تا برسه دم چوبه دار. وقتی رسید دم چوبه دار و اون فکر کنم جلاد بهش میگیم، درسته توی فارسی، شخصی که اعدام رو انجام میده، اونو که میبینه یه تف میندازه تو صورتش و بهش میگه که بدو دیگه، فلان شده، من اگر جای تو بودم تا الان 10 نفر رو کشته بودم، تو نمیتونی حتی منو بکشی. و این آخرین حرف هایی بود که کارل زد قبل از اینکه بمیره. حفره‌ای که روش وایساده بود باز میشه، میفته پایین و بعد از چند دقیقه دست و پا زدن جونش رو از دست میده. دکتر میاد چک میکنه و میبینه که بله، کارل از دنیا رفته و در ساعت 6:18 اعلام میکنن که کارل مرده.
بعد از اینکه میمیره هیچکی نمیاد تا جسدش رو تحویل بگیره، یعنی هیچ کسی و این آدم نداشت که بیاد حتی بادی رو تحویل بگیره. یک آرامگاهی بود اطراف همون زندان برای زندانی هایی که همجوری کسی رو نداشتن و یا حالا خانواده‌شون ترجیح میدادن همون نزدیک زندان دفن میشن. میبرن اونجا کارل رو دفن میکنن، اما موضوع اینه روی سنگ قبرش هم اسمش رو نمی نویسن. به جای نوشتن اسمش شماره 31614 رو روی سنگ قبرش می نویسن. این شماره همون شماره‌ای بودش که توی زندان بود. هر زندانی یک شماره‌ای داشت، این هم شماره کارل بود. در واقع توی این زندان اصلا آدم‌ها رو با اسم صدا نمی‌کردن، با شماره صدا می‌کردن و در نهایت هم کارل رو بدون اسمش دفن میکنن. این بود زندگی کامل کارل پنزرام، یک دزد معروف، یک قاتل وحشی و شخصی که اندازه موهای سرش رفت زندان، فرار کرد، اومد بیرون و باز همون زندگی رو ادامه داد. تمام محتوایی که میشد در رابطه با زندگی کارل جمع آوری کرد در تمام بخش‌های زندگیش و تعریف کرد رو من امروز توی این ویدیو براتون گفتم. اگر هنوز با من همراه هستید و فراموش کردید لایک کنید، لایک شما خیلی خوشحالم میکنه. کلاً کامنت های شما، لایک شما، دیدن تبلیغاتی که ما بین ویدیو میاد، اینا بزرگترین کمک به من و تیمم. البته که امید و انرژی ما هم هست برای اینکه هر روز در تلاش باشیم بتونیم محتوا جمع آوری کنیم و هفته‌ای 2-3 بار بیایم براتون آپلود کنیم. ممنون با من همراه بودید. بی‌صبرانه منتظرم تا ویدیوی بعدی رو براتون کاور کنم. مراقب خودتون باشید. امیدوارم صحیح و سالم توی پرونده های بعدی هم ببینمتون. بدرود.